ساعت نزدیکای 7 صبح بود. هوای شهری که همیشه بوی بارون میداد امروز سنگین‌تر از همیشه روی شونه‌های سامان نشسته بود. او با کت سیاه و چشمانی خسته وارد کافه‌ای شد که سالهاست هیچکس اسمش رو درست حسابی نمیدونه. فقط یک تابلو قدیمی روی در بود که روش نوشته بودند برای کسانی که هنوز منتظرند. سامان نشست پشت میز، گوشه جایی که همیشه یه نفر دیگه باید مینشست اما هیچ وقت نرسیده بود. وقتی قهوه‌اش اومد متوجه شد که روی فنجون با گچ سفیدی چیزی نوشتن. امشب حقیقت رو میفهمید. ضربان قلبش بالا رفت. این فقط تصادف نبود. 5 سال بود دنبال همان حقیقت میگشت. در همین لحظه رها وارد کافه شد. با چتری‌های خیس و لبخندی نصفه مستقیم اومد سر میز سامان. سلام، هنوز همون قهوه تلخ رو میخوری؟ سامان شوکه نگاهش کرد. تو از کجا میدونی؟ رها آروم نشست و بیخیال گفت چون من هر روزت رو دیدم، حتی اون روزهایی که فکر میکردی تنها هستی. سامان گیج شده بود. هم دلش میخواست جواب همه سوالا رو بگیره، هم نمیتونست جلوی لبخندش رو بگیره. یکو صدای خنده عجیبی از پیشخون اومد. پیرمرد کافه‌چی که همیشه اخمو بود بلند بلند قهقهه میزد. بازی شروع شده بود بچه‌ها. قهوه هاتون رو بخورین. پرده دوم خیلی جالبه. سامان و رها با تعجب همدیگر رو نگاه کردن. سامان گفت پرده دوم؟ اینجا کجاست؟ رها با شیطنت گفت کمدی درام با طعم عشق و کمی تلخ. حالا میخوای با من بمونی یا بری دنبال حقیقت؟ سامان نفس عمیقی کشید و گفت اگه حقیقت توی چشمای تو باشه دیگه نیازی به جواب ندارم. رها خندید اما درست همون لحظه برق کافه قطع شد. صدای افتادن چیزی اومد اما وقتی چراغ‌ها دوباره روشن شد رها غیب شده بود. روی میز فقط یک کاغذ مونده بود. منتظرم پشت صحنه. سامان بلند شد. همه مشتریای کافه حالا به او زل زده بودند، مثل تماشاچی‌های یک نمایش. پیرمرد کافه چی لبخند زد و گفت خب قهرمان، وقتشه ببینی عشق فقط یه نقش بود یا واقعیت. سامان قدم برداشت، در رو باز کرد و رفت پشت صحنه. سامان در رو باز کرد. پشت صحنه چیزی نبود جز یک راهروی باریک پر از پوسترهای قدیمی، نمایشنامه‌ها. روی هر پوستر عکس خودش بود با لباس‌های مختلف. سامان پلیس، سامان عاشق، سامان دلقک و سامان با خودش گفت این یعنی چی؟ من که اینجا بازی کردم. یکو صدایی از بلندگوی بالای سرش پخش شد. به صحنه سوم خوش اومدید بازیگر مهمان رها. چراغ‌ها روشن شد. رها وسط راهرو ایستاده بود. لباس قرمز پوشیده و لبخندی روی لب داشت. گفت بالاخره رسیدی؟ میدونی چند سال منتظرت موندم؟ سامان با صدای لرزان گفت تو نقش منی یا واقعا وجود داری؟ رها گفت مگه فرقش چه اهمیتی داره؟ وقتی دلت واقعی باشه منم هستم. سامان به سمتش قدم برداشت اما یکو زمین زیر پاش باز شد و با جیغ کوتاهی پرت شد پایین و تو یک صحنه خنده‌دار افتاد وسط گروهی از دلقک‌ها که داشتن تمرین میکردن. یکی از دلقک‌ها داد زد و گفت آقا وسط دیالوگ عاشقانمون بودیم که خرابش کردید. سامان خاکی و کلافه گفت ببخشید من دنبال رها میگردم. دلقک با خنده گفت آها رها نقش اصلیه. اون فقط با قهرمان نمایش میمونه. حالا باید ثابت کنی قهرمانی یا فقط یه تماشاگری. دلقک ها حلقه زدن و شروع کردن با آوازهای خنده‌دار. یکی از اونها یک کلاه رنگی روی سر سامان گذاشت. سامان گفت نه بابا من قهرمان نیستم، من فقط عاشقشم. یهو سکوت شد. همه دلقک ها جدی نگاهش کردن. رئیس دلقک ها گفت جواب درست بود. برو صحنه آخر. سامان با عجله از میان دلقک‌ها گذشت و رسید به یک پرده بزرگ مخملی. وقتی کنارش زد دید رها وسط صحنه ایستاده. چراغ‌های پروژکتورها روی اونه. رها آروم گفت بالاخره انتخاب کردی؟ میخوای حقیقت رو بدونی یا میخوای با من بمونی؟ سامان به چشمهاش نگاه کرد. چند لحظه سکوت بود. بعد گفت حقیقت توی توه. اگه تو باشی هر چیزی واقعی میشه. رها لبخند زد. اشکش سرازیر شد.
جلو اومد و دستش رو گرفت. همون لحظه صدای تشویق تماشاگرها بلند شد. صدها نفر از تاریکی بیرون اومدن و براشون دست میزدن. سامان با تعجب گفت این همه مدت همه داشتن ما رو نگاه میکردن. رها گفت آره، زندگی ما همیشه یه نمایش بوده، ولی از این لحظه به بعد کارگردانش خودمونیم. چراغ‌ها خاموش شد. روی پرده آخر نوشته شد عشق تنها حقیقتی است که ارزش بازی کردن داره. خب دوستان، اولین ویدیویمون تموم شد. در آینده قرار ویدیوهای بهتری با کیفیتی بالاتری براتون بسازم. پس اگه دوست داشتید حمایت هم کنید، منو لایک کنید، خواستید دوستاتون منو شیر کنید و صفحمون رو داشته باشید. تو بخش کامنت ها واسم بگید که تو چه سبکی دوست دارید براتون داستان بگم و یا اینکه موضوع بعدی چی باشه. دوستتون دارم. تا ویدیوی آینده، بدرود.